دلم میخواست با یه شعر شروع کنم صحبتمونو. بگم خیلی بهتره. آره. اول که عرض سلام و ادب دارم به همه عزیزان جان و خیلی خوشحالم که دومین لایو مشترکمون رو داریم با دوستان جان به اشتراک میذاریم. این لایو که یه لایو به نظر من خیلی ارزشمند و مهم هست و خیلی از دوستان جان منتظر بودن برای شروع این لایو و شعری که میگه: خنک خواندم که نشینی در ایوان من و تو، به دو نقش و به دو صورت، به یکی جان من و تو. که به نظر من تمام حرف رو همین میزنه در رابطه با جفت‌های روحی و شعله‌های دوقلو. من با این شعر شروع کردم و حالا شما عالی بود. میشنویم و بعد دیگه انشالله. بزرگوار دقیقا یک تفسیر اساطیری یونانی داشتین. یونانی هم به این معتقدن که در ابتدای خلقت هر فرد 2 تا چهره، 4 تا دست، 4 تا پا و دیگه اومدن حالا خدایان اساطیریشون به 2 نیم تقسیمشون کردن و حالا باعث شده که توی زندگی های متوالی به دنبال هم باشه. ممنونم از شما و ممنونم از عزیزانی که الان حضور دارن توی لایو و خوشحالم که توی این لایو هستیم و سعی میکنیم راجع به روابط و ارتباطات روحی صحبت کنیم. حالا خیلی مهمتر و خیلی توضیح بیشتری که میدیم راجع به شعله دوقلوه، ارتباط شعله دوقلوه که افرادی که توی مسیر هستن بتونن به نحو احسن از این دیتا ها استفاده کنن. انشالله به امید خدا. خب خب ما کامنت ها رو ببندیم. لایو رو شروع کنیم. آره، کامنت ها رو میبندیم دوستان. فقط یک سوال، آره من یک سوال، یکی از دوستان سوال کردن که حالا ترجیح میدم شما اصلا اینو با هم یه مراوده داشته باشیم ببینیم نظر شما چیه. اتفاقا دقیقا همین امروز صبح بود با یکی از دوستان جان داشتم صحبت میکردم در رابطه با همین که میگن حالا شعله دوقلوی کاتالیزور و صحبت های اینجوری و این. خب من تازه دارم میشنوم و حالا گفتم با هم یه صحبت کنیم ببینیم اصلا به چه نتیجه میرسیم. و قبل از اینکه حالا کامنت ها رو هم بخوایم ببندیم، به خاطر این که من و شما هر کسی که حالا داره اطلاعات میده مسئولیم، واقعا مسئولیم در قبال عزیزانی که در کنارمون هستن و این اطلاعات رو داریم باهاشون به اشتراک میذاریم. چون مسئولیت داریم به خاطر همین همش میگم که خدایا اگر کلامی بر زبان من جاری میشه و اگر چیزی رو با عزیزان جان به اشتراک میذارم آگاهی به معنای واقعی درست باشه و به خاطر همین با چند نفس عمیق میکشیم و از کائنات و جهان هستی هدایت و حمایت طلب میکنیم و لایو رو با هم شروع میکنیم. خیلی کامنت ها رو هم بستم. خب دوستان بفرمایید راجع به جناب رضایی. بزرگوار این دوستان راجع به فکر کنم نقش شعله دوقلوی کاتالیزگر یا کاذب میخواستم بدونم. من بهش میگم کاذب. حالا ممکنه توی تدابیری حالا بعضی از افراد بهش بگن کاتالیزگر، ولی من بهش میگم کاذب. نقش این کاذبه چیه؟ نقش کاذبه اینه که دقیقاً قبل از اینکه شما با شعله دوقلوتون یعنی مواجه بشین و در مسیرتون قرار بگیره، شما با این شعله کاذب آشنا میشین. معمولاً اصلا قبل اینکه شما با شعله کاذب هم آشنا بشین شروع میکنید به دیدن عدد 69. یعنی مهمترین عددی که نشون میده که شما در مسیر شعله دوقلو هستین همین عدد 69. و وقتی که عدد 69 رو میبینید ولی یک عدد خاص رو نمیبینید، ممکنه که بگیم که اصلا با شعله واقعیتون شما روبرو نشدین.
حالا طبق تجربه‌ام، طبق سوالاتی که از بقیه عزیزانی که توی مسیر بودن داشتم، وقتی که عدد نشانه 911 رو شما به وضوح و مکرر در مسیرتون میبینید، اینو نشون میده که شما با شعله واقعیتون دیدار کردید. ولی اگه نمیبینید یعنی که هنوز دیدار نکردید. و وقتی که با شعله کاذب شما آشنا میشین، دقیقاً قبل از اینکه شما با شعله واقعیتون آشنا بشید، این شعله کاذب نقشش اینه که بیاد شما رو آماده کنه برای مواجهه و دیدار با شعله واقعیتون. چرا؟ مهمترین درسی که داره معمولاً، من حالا فرار دیدم توی مسیر شعله های دوقلو، اینه که میاد به شما درس عدم وابستگی و رهایی رو به شما میده. شما اگر وابستگی داشته باشین قبل از اینکه با شعله واقعیتون آشنا بشین، واقعا میشه گفت که داخل چاه میافتین. چون باید وابستگی نداشته باشین توی مسیر شعله دوقلو. اگه وابستگی داشته باشین توی مرحله جدایی ممکنه خیلی اذیت بشین. معمولا مهمترین درسش همین عدم وابستگیه. یه تفاوت فردی هم داریم، ممکنه بسته به اون ویژگی هایی که شعله دوقلوی شما داره بیاد شما رو آماده بکنه برای پذیرش شعله دوقلوتون. حالا ممکنه هر چیزی باشه دیگه، بستگی به مسیری که شما دارین داره. و در همون اولم شما با شعله کاذبتون خیلی احساسات قوی رو تجربه میکنین. یعنی میتونید اینو بگم که من خودم حس میکردم که اون موقع راجب شعله دوقلو دیتایی نداشتم، همین جفت روحی بود و اون داستانایی که توی فضای وب میخوندم. فکر میکردم واقعا خودمه و واقعا همین حس نیمه گم شده رو بهش داشتم. رفتیم جلوتر و جلوتر و فهمیدم که وقتی که از هم جدا شدیم فهمیدم نه، اصلا داستان یه چیز دیگه بوده. اون به من یک سری از درس‌ها رو یاد داد و من هم به اون کمک کردم. در اصل من هم خیلی به اون کمک کردم و باعث شدم که اون رو از به قول من سیاهی نجات بدم و به سمت اون مسیری که داره هولش بدم. دقیقاً یک قرارداد دو طرفه است. شما با هیچ روحی در این جهان هستی، در این زمین مواجه نمیشین مگر اینکه یک قرارداد دو طرفه داشته باشید. یعنی قرارداد دو طرفه است، هم اون یه چیزی به شما اضافه میکنه و هم شما به اون چیزی اضافه به اون میکنید. و کاذب در اصل هدفش اینه. یه سری نشانه ها هم داره، اعداد روند رو داره. اعداد روند برای مسیر شعله دوقلوی کاذب اعدادیه که عمومیه، مثلا مثل 69 10 22 22 و این اعداد. ولی شعله دوقلوی واقعی نشانه‌های خاص داره، اعداد خاص داره، مثل 911 311 و این اعدادی هستند که مختص مسیر شعله دوقلوی واقعیه. 56 56 و 10 17 و 75 فکر کنم 92 29 بود اگه اشتباه نکنم. ولی همون 10 17 و 56 56 911 و 311 رو اعداد اصلی شعله واقعی در نظر بگیرید. و شعله کاذب در اصل دیگه همینه، دقیقاً کاتالیز میکنه و شما رو برای شعله واقعیتون آماده میکنه. خب بفهم میخوام تارق شما درکتون راجع به این شعله خب کاذب چیه؟ من چون که در رابطه با این شعله کاذب حقیقتش، حالا خیلی ببخشید من یه لحظه خود گلو خوش رو گفتم آب آماده کنم. خیلی میدونید در رابطه با من میگم که اول که اصلا کلا شعله دوقلو رو خب یه تشریحی داشته باشیم برای بچه ها. بله بفهم. کلا اصلا جریان جفت‌های روحی و شعله‌های دوقلو چیه و بعدم این که دیگه بریم سراغ حالا بحث همون نشونه ها و حتی تفاوت‌هاشون با همدم روحی و کارمیک، چون خیلی ها من دارم میبینم حالا طی اون ویدیوهایی که دارم به اشتراک میذارم و کامنت هایی که دارم دریافت میکنم، احساس میکنم اصلا نصفی از عزیزان دلی که احساس میکنن در مسیر جفت‌های روحی هستن، طرف مقابلشون یا همدم روحیشونه یا اصلا کارمیکشونه. به خاطر همین اول اینا رو از هم مجزا کنیم، مشخصش کنیم این چند تا رو. ولی این جامعه آره آماری خیلی کوچیکن. افراد نباید، حالا دوستانی که توی لایون
فکر کنن که همشون شامل میشن. نه، خیلی افراد کوچیکی هن که این افراد جستجوگرن، توی مسیر معنوی هن، به واسطه یه پیجایی که وجود داره، کانال هایی که وجود داره و دیتا هایی که وجود داره در سطح وب یکم گیج شدن. ولی خیلی این افراد کمن، وگرنه افرادی که در مسیر شعله دوقلو هم با توجه به نشانه ها و احساسات عمیقی که دارن که خودشون کاملا جدا میشن از اون دسته. آره، ولی حالا یک چیزی رو که باید بگیم. اول اینکه ما توی عصر آکواریوس هستیم. عصر آکواریوس ما داریم میگیم عصر آگاهی، عصر بیداری. یعنی ما اگر در رابطه با این مباحث جفت‌های روحی و شعله‌های دوقلو می‌خواستیم صحبت کنیم، اگر مثلا 20 سال پیش بود به جرئت میتونستیم بگیم که بله، از هر مثلا 100 نفر شاید یک نفر توی این مسیر باشه. اما الان نه، تعداد داره بیشتر میشه و هر چی که داره میگذره شرایط متفاوت‌تر میشه، چون اصلا ما وارد زمین جدید و عصر آگاهی شدیم و وظیفه جفت‌های روحی و شعله‌های دوقلو اصلا همینه که همراه با هم بخوان نوری رو متجلی کنن بر روی کره زمین و ما میدونیم که اصلا یک سری وظایف دارن. حالا خب جفت‌های روحی یا همون شعله‌های دوقلو، الان یک چیزی رو من میگم عزیزای دل. اگر مثلا توی ویدیوها حالا جفت روحی میگیم یا شعله دوقلو، منظور من ممکنه مثلا یه جای دیگه شما یه چیزی ببینید جفت روحی رو بگن اون همدم روحیه، اون تشابه صحبت، اصلا کاری درگیر این کلمات نشیم. الان اینجا شعله دوقلو و جفت روحی یا مثلا نیمه گم شده یا عشق الهی یا همسر الهی، اینا همش منظورمون یکیه، ولی همدم روحی و کارمیک اون مجزا هستن از اینا. بحث شعله‌های دوقلو ببینید میگن که مثلا اولین سوالی که پیش میاد، هر انسانی شعله دوقلو داره؟ بله، هر انسانی شعله دوقلو داره، اما هر انسانی در این زندگی به قطع نمیتونیم مشخص کنیم که اتحاد و وصال با شعله دوقلوش رو داشته باشه یا اصلا بخواد مواجه شه با شعله دوقلوش. بستگی به اون رشد معنویش داره. اما یک چیزی رو که میتونم بگم اینه که عزیزای دلی که مثلا الان دارن این ویدیو رو میبینن، ویدیوهای دیگه در رابطه با مسائل شعله دوقلو میبینن، اینا اکثرا توی این مسیر هستن. چرا؟ چون روحشون کشوندنشون سمت این مسیر. یعنی باید این آگاهی رو دریافت کنن و توی این مسیر بیفتن جلو و با این مسیر آشنا بشن. پس عزیزای جان، البته با تایید نشانه‌هایی که در مسیر میبینن، نه اینکه صرفا اگه بله، این دیتا رو دنبال میکنن در این مسیر هستن. 100% اصلا دقیقا همینطوره. و حالا چیزی رو که باید مد نظر داشته باشیم، شعله های دوقلو، خب ما یه مبحثی رو داریم، حالا از اون منبع که منبع انرژی هستش، بعد نمیدونم خود برتر هستش و حالا خدایان و نمیدونم اون روح برتر خودمون و روحی که از اون روح دو روح گرفته میشه که هر دو کامل هستن، که یکی مؤنث الهی یکی مذکر الهی. معمولا مؤنث الهی و مذکر الهی داریم، یعنی جنسیت ها متفاوته، اما خیلی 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 به ندرت پیش اومده که ما جفت روحی یا شعله دوقلوی همجنس هم داشتیم. پس اگر یه وقت چنین چیزی هم پیش بیاد، ما نمیتونیم این مسئله رو ردش کنیم، که نمونه بارزش همون شمس و مولانای خودمون میشن. و مسئله شعله دوقلو جفت روحی، ببینید شعله دوقلو کسی که نیمی از تو هست. ما توی مباحث انرژی های زنانه و مردانه که توی لایو قبلی داشتیم در موردش صحبت میکردیم که گفتیم این دوتا تکامل همدیگه هستن. حالا اصلا برمیگرده میاد روی مباحث جفت های روحی و شعله دوقلو. دقیقاً ما نمیتونیم، نه اینکه بیایم بگیم اگر مذکر الهی نباشه مؤنث الهی ناقصه یا کامل نیست. نه، هر روح کامله، چون هر روح هر دو انرژی رو داره درون خودش، هم مؤنث الهی رو داره هم مذکر الهی رو داره. اما تفاوتی که شعله های دوقلو و جفت های روحی با بقیه افراد دارن، با انسان های عادی دارن توی مسیر معنوی که هستن، به چیه؟ به اینه که این دو یه رسالت دارن و این رسالت رو باید با هم به پایان برسونن و به همین دلیل به هم کمک میکنن، خواه ناخواه.
برای رشد معنوی. یعنی زمانی که شعله‌ای خاموشه، شعله دیگه روشنش میکنه و زمانی که این خاموشه، این شعله با روشن بودن خودش و با نور خودش باعث تجلی اون شعله میشه. این دو در کنار هم یک نور عظیم رو به دنیا میدن و در مقابل مثلا ما داریم چرا همدم‌های روحی، خیلی از کسایی که ازدواج میکنن و یک ازدواج خیلی قشنگ و عاشقانه دارن، ازدواجشون با همدم روحیشونه و اصلا ازدواج موفقی دارن، همیشه میخوان این ازدواج رو ادامه بدن. یا خیلی از عزیزای دلی که مثلا از عشق خودشون جدا شدن، توی مسیر جدایی از عشق خودشون هستن، اون شخص معشوقشون بوده، شعلهشون نبوده، رابطه فوق‌العاده عالی و قشنگی رو با هم داشتن. خب اینا از نظر وصال، از نظر اینکه بخوان به هم برسن، برمیگرده به همون مباحثی که حالا مربوط به قانون جذب و جذب کردن همدیگه میشه که حالا اون اصلا مباحثش جداست. اما چه تفاوتی با شعله‌های دوقلو دارن؟ یک واقعیت، رابطه همدم‌های روحی یه وقتای گل و بلبل تره، اما رابطه شعله‌های دوقلو چجوری بهتون میگم، یک رابطه منسجم، یک رابطه پر از عشق، یک رابطه‌ای که از قلب این دو به هم گره خوردن. یعنی حتی اگر وارد رابطه با همدم روحی بشن، وارد رابطه با کارمیک بشن، توی هر رابطه دیگه ای هم که وارد بشن، این گره بین قلب این دو نفر وجود داره و تلپاتی فوق‌العاده قوی و قدرتمندی که بین شعله‌های دوقلو هست. بعد بعضی از عزیزان ممکنه به خاطر اون تشابه عشقی که مثلا دارن فکر کنن شخص همدم روحیشه یا برعکس شخص شعله دوقلوشه. یا یه مورد من داشتم که واقعا اون مورد خورده برام خیلی مهم بود و یه خورده حتی ناراحت هم که شخصی پیام به من داد، گفتش که رویا جان این آگاهی رو به بقیه بده، من با شخصی خودشیفته و کارمیک خودم توی رابطه بودم و درد خیلی زیادی میکشیدم توی رابطم، اما فکر میکردم شعله منه. خب سوالی که ازش پرسیدم، گفتم وقتی که کسی خودشیفته هست چرا فکر کردی شعله توه؟ گفت چون که با کارهایی که با من میکرد انگار داشت به من تلنگر میزد، سیلی داشت مثلا میزد که من بخوام خودم درست کنم. گفتم اون سیلی نبود، اون تحقیر بود. ببینید این خیلی مهمه. یه جا یک نفر وارد رابطه با شما میشه، میاد شما رو تحقیر میکنه، شما رو خورد میکنه، از شما انرژی میکشه، از شما انرژی خاری میکنه، شما رو آزار میده، حالا به شکل‌های مختلف یک سری دردها رو به زندگی شما وارد میکنه. اون شخص کارمیکه. اما شعله دوقلو بدون اینکه بخواد بیاد شما رو تحقیر کنه، شما رو له کنه زیر پا، میاد چه کار میکنه؟ میاد مسیر بهت میده ناخودآگاه. یه جایی یه مسیر اشتباه داری میری، از طریق یه نوع رفتار بدون اینکه بهت بخواد بی‌حرمتی کنه، اصلا یه جوری رفتار میکنه که تو آگاه میشی و حتی اون رفتار خودش هم ناخودآگاهه ها. یعنی خود مذکر مثلا نمیدونه که داره چه کار میکنه. مذکر یه دفعه مثلا به عنوان مثال میاد میگه که من دارم میبینم فلانی خودشو فراموش کرده، خیلی قدرتمند بود، خیلی عزت نفس داشت، خیلی اعتماد به نفس داشت، به معشوق خودش، به همون شعله خودش، و نمیدونم که توی این مسیرم. برمیگرده میگه که تو داری چه کار میکنی؟ تو چرا قدر خودتو نمیدونی؟ تو چرا خودتو فراموش کردی؟ یا تو چرا انقدر درگیر مثلا این رابطه به این حد با این شدت شدی و انقدر وابسته به من شدی و همه خوشی‌های خودت رو در گروه من میبینی؟ اون شعله است. چون دقیقاً توی رابطه جفت‌های روحی، توی رابطه شعله ها، یه چیزی که خیلی مهمه همینه، وابستگی. زمانی که به وجود بیاد، اولین اتفاقی که میفته جداییه. ناخودآگاه شعله ترکت میکنه بدون اینکه بخواد اصلا خودش این مسئله رو براش به وجود بیاد، یعنی پیش بیاد. ناخودآگاه از مسیر خارج میشه که خودتون هم میدونید ما عوامل‌های مختلفی داریم توی مباحث جفت‌های روحی، عوامل مختلف، نیروهای تاریکی، طلسم،
نمیدونم، حالا خب بعضی میگن رویا جون خب سوال کردن این چیزا هست نیست. ببینید هست، همون جور که نور هست تاریکی هست، ولی قابل همون جوری که برطرف انسان شدنه. هایی که بله 100%. اصلا شما زمانی ورودی میدی به هر چیز منفی که سطح انرژیت بیاد پایین، ترس غالب بشه به شما و شما ورودی میدی. اما زمانی که تغییر کنه شرایطت و تو به اون رشد کنی، ورودی هات بسته شه که همون پاکسازی های چاکرا هست، همون متعادل سازی انرژی های زنانه و مردانه، مدیتیشن هایی که مدام انجام میدن، این باعث میشه که ورودی ها بسته شه و دیگه هیچ چیزی روی شما تاثیر نمیذاره. اما حالا برگردیم رو همون بحث، زمانی خب که خانم تمام تارا، جنم قبل اینکه خیلی عمقی وارد مبحث شعله دوقلو بشیم، قبلش من توضیح خیلی کوچیکی راجع به تفاوت‌های شعله دوقلو و همون همدم روحی ها، من به جفت روحی میگفتم ولی خب همدم روحی به نظرم مالا براش بهتره. دوستان باید توجه داشته باشن جفت روحی و همدم روحی با هم متفاوتن. جفت روحی یعنی حالا به تفاسیر باستانی یا حالا تاریخی بهش میگن نیمه گم شده، یعنی یک روح رو به اشتراک میذارن، شعله های دوقلو. یعنی اگه شما شعله دوقلو تو میبینی دیگه شخص دیگه شعله دوقلو شما نیست. ولی همدم های روحی یک روح رو با شما به اشتراک نمیذارن و همدم های روحی میتونه عاشقانه یا افلاطونی هم باشه ولی صرفا عاشقانه نیست. میتونه دوست شما باشه، مادر شما باشه، همکار شما باشه یا هر شخص دیگه ای باشه که با شما یک قراردادی رو داره. کارمیک هم کلا مشخصه. کارمیک دقیقا مثل یک حصاری میمونه، مثل یک زنجیری میمونه که میاد به شما رو تلنگر به شما میزنه و سایه های شما رو بالا میاره که خودتون رو شفا بدید. شعله های دوقلو اصلا چیزی نیست، مبحثی نیست که شما بخوای اشتباه راجبش فکر کنی. چرا که شما من کاری با تفاوت های فردی مسیرتون ندارم که چه چیزی رو با اون فرد تجربه میکنین که میخواین بفهمین که همدمتونه یا شعلتونه. من با اینا کاری ندارم. من اینجا به نشانه ها رجوع میکنم که شما با توجه به نشانه ها که نشانه هایی هستن که راهنمایان روحی خود برترتون، خود برتر هر دو تا شعله برای شما راهنمایی ها و نشانه ها رو میفرستن که شما رو راهنمایی کنن در مسیرتون. این نشانه ها بخشی ازش اعداد رونده که راجبش صحبت کردم، بخشی ازش تصادفی دیدن هم حالا توی معابر مختلف، اگه توی یه شهر باشین که توی یه شهر هم دیگر رو میبینید. یکی دیگه ازش تلپاتی عمیقی باش دارین و بخش بزرگی از نشانه ها هم رویا، یعنی شما در عالم رویا خوابش رو زیاد میبینی و اصلا احساس عمیقی بهش داری و وقتی که این مراحل رو شما تجربه میکنی یعنی شما با شعله دوقلوت وارد رابطه شدی و شعله دوقلوت رو پیدا کردی. مرحله اول که اصلا ماه عسله، شما وقتی که خانم طارق مرحله ماه عسل رو توضیح داد که شما وقتی وارد رابطه میشی عمق احساسات رو تجربه میکنی، ولی وقتی که دیگه آماده باشی که بری وارد مسیر جدایی بشی، وابستگی ایجاد بشه، نیمه مذکر فرق نمیکنه که جنسش مذکر باشه یا مؤنث باشه، هیچ فرقی نمیکنه. نیمه مذکر از عمق احساسات به صورت ناخودآگاه طبق قراردادی که قبل از تجسم با نیمه مؤنث بسته، طبق قراردادی که بسته و ناخودآگاه از عمق احساسات و عمق تعهد میترسه و اینجاست که شروع میکنه به فرار کردن و مرحله جدایی شروع میشه تا جایی که نیمه مؤنث و انرژی مؤنث، همون انرژی مؤنث، حس میکنه کلا تو یک توهم واهی بوده، با خودش فکر میکنه که اینا همش خواب بود، یعنی من اشتباه فکر میکردم، این عمق احساساتی که رد و بدل میشد آیا اشتباه بود؟ و نیمه مذکر خودش هم به این آگاهه ولی خب دیگه باعث بیداری چی میشه؟ نیمه مذکر میشه، یعنی در مرحله نیمه مؤنث میشه. در مرحله اول نیمه مذکره که میاد اون شعله و چراغ
نیمه مؤنث رو روشن میکنه. وقتی که نیمه مؤنث در مرحله جدایی رشد میکنه، دیگه این نیمه مؤنثی که کم کم چراغ و شعله نیمه مذکر رو روشن میکنه. خواستم خیلی کوتاه بگم که شما ادامه مبحثتون رو بیان کنید. مرسی که گفتید. دقیقا همینطوره. زمانی که حالا من خب این توضیحات رو دادم به خاطر این بود که خیلی از عزیزان میبینم متاسفانه خب درگیر این مسئله میشن. بحث همدم های روحی که حالا من خب نگفتم دوست، خانواده اینا میتونن همه جز همدم های روحی باشن، به این دلیل بود که الان بحثمون در رابطه با اون جفت هایی هستش که تمایل دارن با هم به اتحاد و وصال برسن و ازدواج داشته باشن. به خاطر همین گفتم که در رابطه با این مسئله اینجوری الان صحبت مجزا بشه. بحث در رابطه با مذکر الهی و مؤنث الهی. مؤنث الهی، خب خیلی از عزیزان میگن چرا اینقدر این مسیر سخته، چرا اینقدر این مسیر پردرده. ببینید زمانی که ما یه جای خوابمون میبره تا وقتی که تکونمون ندن از خواب بیدار نمیشیم. خب یعنی یه جایی تو انقدر غرق خواب هستی که اون آگاه شدنه، اون بیدار شدنه با همون به قول یا سیلی خوردنه یا اینکه یکی تکونت بده بگه پاشو خواب موندی، چرا اینقدر خواب موندی. دقیقا مذکر الهی میاد همین کارو میکنه. حالا مذکر الهی به چه شکلی میاد این کارو میکنه؟ خب ما چرا داریم مثلا بعضیا میگن نه اصلا شعله ها هیچ وقت وارد رابطه با نفر سوم نمیشن، در صورتی که مذکر الهی اصلا بعضی از مذکرها رو ما داریم که اصلا وارد رابطه میشن. یعنی درگیر اصلا از طریق وارد رابطه شدن با نفر سوم هست که جدایی پیش میاد. و به نظر من اونجایی که برمیگردیم میگیم عدو شود سبب خیر اگر خدا خواهد، همینه دیگه. یعنی همون نفر سومه در اصل یه جورایی همون سبب خیر است. حالا کاری نداشته باشیم به این مبحث که خب اون کارمای خودشو پس میده، هر کدوم مذکر الهی کارمای خودشو پس میده که ما سال 2024 رو اصلا سال کارماسوزی بود دیگه، همه میدونن به شکل‌های مختلف هم متوجه شده بودن که چه مذکر الهی چه مؤنث الهی اصلا داشتن کارما پس میدادن و حالا اونایی که از قبل هم وارد این مسیر جدایی شده بودن همه اینا رو حس میکردن. اما مذکر از رابطه خارج میشه. وقتی که از رابطه خارج میشه اون درد عظیمی که مؤنث الهی داره میکشه، اولین چیزی رو که بهش یادآوری میکنه مذکر الهی بحث وابسته شدنه. چرا؟ چون مؤنث الهی خودش رو فراموش کرده بوده، یادش رفته که خودش بدون هیچ چیز و هیچ کس همه چیز و همه کسه، که برمیگرده به همون مبحث عشق بی قید و شرط. عشق بی قید و شرطی که هر انسانی باید نسبت به خودش داشته باشه. خیلی از عزیزانی که الان دارن لایو رو میبینن قطعا بارها و بارها گفتن پس کو وصال، چرا اتحاد پیش نمیاد، چرا وصال پیش نمیاد، چقدر دیگه باید صبر کنی. همین الان اگر از خودتون سوال کنی چند نفر از شماها الان وابسته نیستید؟ چند نفر درگیر شعله‌شون نیستن؟ چند نفر خوشی‌هاشون رو مشروط به برگشت جفت روحیشون نمیبینن؟ آیا واقعا به این نقطه رسیدیم؟ این یکی از پله‌هایی هست که برای اتحاد باید طی بشه. یکی دیگه از چیزا، خیلی ها فکر میکنن میگن که ما توی مسیر آگاهی هستیم، توی مسیر بیداری هستیم، وای هر روز مراقبه انجام میدیم، هر روز داریم پاکسازی انجام میدیم، روی خودمون داریم کار میکنیم، اما همش یه تلاطم و حال بد داره. پس کی؟ پس کجا؟ این همون بحث انتظار است و ما میدونیم زمانی که انتظار داریم میکشیم مدام این اتحاد و وصال رو عقب میندازه، اصلا جلوشو میگیره. این یکی دیگه از همون پله هایی که باید ما ردش کنیم. یعنی مرحله دیگه که رد باید بکنیم همون اعتماد به زمان بندی و انتظار نکشیدن. شاید زمان بندی اتحاد و وصال یک نفر مثلا به عنوان مثال 5 سال دیگه باشه، مال یکی دیگه اصلا شاید سال دیگه باشه. حالا اینجا من یک چیزی رو اضافه میکنم که اصلا ذهنیت ها تغییر کنه. میگیم زمان بندی. من
و هر چقدر که یه سری کشو دارم، خب هر چقدر که این کشامو بهتر مرتب کنم، سریعتر مرتب کنم، رسیدگی بیشتری بهش بکنم، خب کار من زودتر تموم میشه. درسته؟ زمان بندی الهی هم ما خودمون توش دخیلیم. زمانی که روی رشد خودم، روی آگاهی خودم، روی اون حس انرژی متعالی خودم، روی پاکسازی های خودم، متعادل سازی های انرژی زنانه و مردانه درون خودم، هر چه بیشتر کار کنم و بهتر کار کنم و در عین حال تسلیم باشم، این زمان بندی تغییر میکنه. یعنی ما خودمون میتونیم همه چیز رو عوض کنیم. ولی بحث زمان بندی ما خودمون همیشه داریم میگیم اصلا زمان یک نوع توهمه، تعریف شده خود انسانه. درسته. و الا ما اگر بخوایم بفرمایید. خانم طارق، دقیقاً بحث جانم. زمانبندی اینجوریه که شما یک تومار رو فرض کنید. این تومار با یک قلم، این قلم دقیقاً بحث اون زمانبندیه. هر لحظه میتونه داستان متفاوت رقم بخوره. این زمانبندی رو افراد فکر میدن، یعنی خود اون شعله مؤنث و شعله مذکر در اصل این زمانبندی رو تشکیل میدن. ما در زمین چرا انقدر بشر اینقدر جالبه در کل کیهان؟ به خاطر مبحث جبر و اختیارشه. ما در زمین هم جبر داریم هم اختیار داریم، ولی یه چیز جالبی که وجود داره اینه که بین بی نهایت جبری که وجود داره ما اختیار داریم انتخاب کنیم. یعنی اینطور نیست که فقط اختیار ما باشه، نه، بین بی نهایت جبری که وجود داره ما میتونیم اختیار رو داشته باشیم. و این زمانبندی وقتی شکل میگیره که شما روی رشد خودت کار کنیم، ترومات رو پاکسازی کنیم، از لحاظ معنوی، از همه مهمتر تعادل درونی که لایو قبلی راجع بهش صحبت کردیم. خیلی مهمه تعادل درونی بین انرژی زنانه و مردانه. و وقتی که نیمه مؤنث اصلا شروع میکنه به تعادل انرژی زنانه مردانش، مردانه انرژی مردانه شروع میکنه روی خودش کار کردن و اون هم بیداری رو تجربه میکنه. من خواستم راجع به زمانبندی یک نکات اضافه رو بگم. بفرمایید. مرسی که اضافه میکنید. هر چیزی رو که احساس کردید من از قلم دارم میندازم حتما اضافه کنید که یک دنیا ممنون، چون قراره میگم آگاهی بدیم حالا در کنار دوستان عزیز. بحث زمانبندی که تموم بشه، به قول ما میگیم خودمون همه چیز رو میایم تغییر میدیم، شرایط رو تغییر میدیم، یه بحث دیگه است. بحث تسلیم بودن و اعتماد کردنه که به نظر من اصلا مهمترین چیز، نه در رابطه با مسئله اتحاد و وصال با جفت روحی، در رابطه با هر چیز زندگی ما همینه. ما انسان‌ها به خاطر اتفاقاتی که توی زندگی از کودکی برامون افتاده، به خاطر اون القاهای ذهنی منفی که بهمون داده شده از بچگی، ترس غالب شده به وجودمون و هر دردی که داریم توی زندگیمون میکشیم، هر چیزی رو که داریم از دست میدیم، هر اتفاقی که داره برامون میفته تحت تاثیر ترس‌های ما هست و این برمیگرده به اون مبحث تسلیم شدنه. زمانی یک انسان واقعا با بند وجودش تسلیم میشه و میسپاره همه چیز رو، نه اینکه من بیام بگم خب خدای من اینو میخوام دیگه تو باید همه چیز رو درست کنی، نه، در کنارش من کارهای خودم رو باید انجام بدم. من اعتماد کردم، یه بار رو دادم دستش، اما این باری که من دارم میدم آیا حالا برای خود این بار چه چیزهایی داره؟ خود این بار شامل چی میشه؟ این باری رو که من دارم میسپارم به خدا، دارم میسپارم به قول میگم به کائنات و جهان هستی، میدونم اعتماد میخوام بکنم و میدونم مسیر رو اون برام هموار میکنه، خودم این وسط دارم چه کار میکنم؟ که برمیگرده به همون بحث انرژی مردانه الهی که به فعال بودن و به قدم برداشتن برای رسیدن به اهداف خودم باید از این بر کارهای خودم رو انجام بدم، در عین حال که اعتماد دارم میکنم. نقطه مقابل ترس ایمانه. زمانی که من ایمان داشته باشم، شخص شعله منه، جفت روحی منه، و زمانی که من ایمان داشته باشم این وصال پیش میاد، خب 100% این اتفاق میفته. و وقتی خلل ایجاد میشه توی این اتفاق که ترس غالب بشه به من،
به وجود من و همه چیز رو برای من تغییر میده. اینجا یه پرانتز باز میکنم، عزیزای دلی که من احساس میکنم تو مسیر شعله‌های دوقلو نیستن، تو مسیر همدم‌های روحی هستن، اون عزیزان دلم دقیقا همین براشون اکتفا میکنه. یعنی زمانی که شما ایمان داشته باشی کسی رو که دوستش داری انسانی هست که باید وارد رابطه با تو بشه و مال تو هست و هر دوتون با هم خوشبختین و لایق بودن کنار هم هستید، همون رو هم از طریق قانون جذب وارد رابطه با خودت میکنی. اما تفاوتش با بحث شاله دوقلو چیه؟ توی بحث شاله دوقلو یه فرقی که داره، شما تا زمانی که با مباحث شاله دوقلو آشنا نشدی از طریق قانون جذب عشقتو جذب میکنی، که دقیقاً ویدئویی که امروز روی کانال امروز بعد از ظهر در رابطه با همین جذب عشق بود دیگه. خب که تو جذبش میکنی، اما وقتی که بحث میاد سر شاله دوقلو، اینجا دیگه تو یه کار دیگر رو انجام میدی. تو دیگه الان بحث جذبت به کنار، بحث رشدت میاد وسط. یعنی تو میای از نظر معنوی رشد میکنی، از نظر معنوی خودت رو به قدرت میرسونی. اینه فرق بین شعله های دوقلو و همدم های روحی. چرا؟ چون شعله های دوقلو باید رشد داشته باشن، چون رسالت دارن. میگن بذرهای ستاره‌ای، میگن شعله‌های دوقلو سربازان نور هستن، اومدن که روی این زمین یک کار بزرگی رو انجام بدن. پس اگر واقعا فکر میکنیم که در مسیر جفت‌های روی هستیم، در مسیر شعله‌های دوقلو هستیم، چیزی که خیلی مهمه رشد خودمونه و اون بحثه. اینکه مسیر سخته، من چرا همه سختی ها رو دوش مؤنث الهی مذکر رفته برای خودش، میگن دیگه مذکر برای خودش داره عشق و حال میکنه، مذکر برای خودش وارد رابطه با کارمیک شده، مذکر نمیدونم امروز با اینه فردا با یکی دیگه، خیلی چیزا از این چیزا ما زیاد داریم میشنویم دیگه. خب چرا ما باید همه این دردا رو به دوش بکشیم؟ به نظر من باید بگی خدایا شکرت که من انتخاب شدم که من رشد کنم، از درون قوی بشم، که بتونم نوری بشم در مسیر چه شعله من، که شعله من درون منه. یعنی انسانی که توی این مسیر رشد میکنه به یک جایی میرسه که دیگه اون حضور فیزیکی شعله براش مهم نیست، تو داری درونت باهاش زندگی میکنی، اونو درون خودت حسش میکنی. ما داریم میگیم شعله‌ها تلپاتی دارن، تارهای اتریشون به هم وصله، اصلا تار اتری بین شعله‌های دوقلو قطع نمیشه، اینا همیشه به هم متصلن. و زمانی که من مؤنث میام رشد میکنم، به تعالی میرسم، ناخودآگاه اصلا خود مذکر الهی میفته تو مسیر رشد بدون اینکه خودش بفهمه چه اتفاقی داره براش میفته، مسیر براش باز میشه. اما من دخالت نمی کنم، من عشق بی قید و شرط به خودم رو فراموش نمی کنم. دیگه خودم مهمم، مسیرم مهمه، خالق اصلیم، شعله من رفت که منو به منبع وصل کنه، به عشق حقیقی وصل کنه. همون که میگم از خود به خدا رسیدم و از خدا به خود رسیدم. و این کار کی بود؟ شعله اومد بیدارت کرد، گفت بیدار شو، تو یادت رفته کی هستی. این کاریه که مذکر میکنه. و حالا من شما اگر میخواید چیزی رو اضافه کنید اضافه کنید، باز اگر صحبتی هست داشته باشید. چون من زیاد صحبت کنم میدونم یه خورده خسته کننده میشه. نه خواهش میکنم، استفاده میکنیم. دقیقا همینطوره. ما در مسیر که هستیم این جدایی به خاطر همینه، تمامی رفتارهایی هم که انجام میدیم همش طبق قراردادیه که با شعلمون انرژی های مؤنث و مذکر بستن. حالا اگه بخواید خیلی تخصصی راجع به این مبحث بدونید و برید مراحلش رو ببینید، تمامی این مراحل برای یه سری چارچوب وجود داره که برای تمامی شعله هایی که در سطح زمین تجسم پیدا کردن یکیه. چه من و شمایی که توی ایرانیم، چه کسی که توی اروپاست، آمریکاست، نمیدونم هر جایی فرق نمیکنه. چارچوب ها یکیه ولی سناریو متفاوته. این تفاوت های فردی رو ما در مسیر داریم. بعد حالا اگر شعلتون توی شهر خودتونه، توی کشور خودتونه، خوشحال باشید. واقعا من 2-3 تا مورد بهم برخورد که
یه خانومی بود، عرب بود، توی ترکیه زندگی میکرد. بعد اومده بود میومد به داخل پیج من توی حالا گوگل ترنسلیت ترجمه میکرد، با من فارسی صحبت میکرد راجع به شعله‌اش. که شعله‌اش یه ایرانی بود، یه مرد ایرانی بود. میومد اینجوری با من صحبت میکرد. عرب بود، ترکیه بود، بعد توی ترکیه شعله‌اش رو دیده بود، بعد شعله‌اش با همون کارمی که رفته بود بیچاره اروپا، یه داستان خیلی بدی داشت. یا مثلا من یه خانم 55 ساله که توی اندونزی بود، مجردی رفته بود اندونزی برای کار و این داستانا. بعد شغلش دقیقا یه اروپایی بود که اونم همراه خانوادهش اومده بود اندونزی واسه کار. یعنی مهم نیست کجا تناسخ که نه، تجسم پیدا کنید، اصلا مهم نیست. مسیر شما رو به همدیگه میرسونه. حالا اتحاد جایزه است واسه شعله هایی که به خودسازی کامل میرسن، به رشد معنوی کامل میرسن. یعنی اتحاد صرفا برای اوناست، اتحاد واقعی ها، نه اینکه فقط با هم آشنا بشن. بحث این نیست. اون اتحاد واقعی که در مرحله آخر صورت میگیره، جایزه‌ایه که برای افرادیه که روی خودشون کار میکنن و معمولاً کسایی که شعله دوقلوشون رو توی این تجسم ملاقات کردن و مسیر براشون مقدر کرده که به اتحاد برسن و روی خودشون کار کنن، این آخرین تناسخیه که روی زمین دارن و باید جز افرادی هن که بلیت اینو دریافت کنن که به زمین جدید، بود پنجم یا از این چرخه تناسخ خارج بشن. دیگه روحشون قابلیت اینو نداره که توی بود سوم باشه، چون رشد خودش رو کرده، آگاهی خودش رو به دست آورده. در آخرین مرحله انرژی مؤنث و مذکر رو به تعادل میرسونه و حالا به معراج راجبش میگن، بود پنجم راجبش میگن، نمیدونم شیفت بهش میگن. مهم نیست که بهش میگن، مهم اینه که شما هر لحظه روی خودتون کار کنید. اگه شعله دوقلو هستین، شعله های دوقلو اهداف بزرگ روی زمین دارن. یکی از مهمترین اهدافشون روی سطح زمین اینه که وقتی که تجسم پیدا میکنن، نقش پورتال های انرژی رو بازی میکنن توی سطح زمین. یعنی انرژی نور و انرژی الهی رو از ابعاد بالاتر دریافت میکنن و به طور انرژیتیک و ارتعاشی در سطح زمین پخش میکنن. دقیقا مثل یک پل ارتباطی بین عالم بالا و عالم پایین میمونن. از اون طرف رسالت های خاص دارن. شعله های دوقلو معمولا رسالتشون معمولا که نه 100% رسالتشون مثل همه. مثلا ما داریم که شعله‌ای دقیقاً با شعله دیگرش توی یک رشته تحصیل میکنن، توی یک کلاس تحصیل میکنن، یا مهم نیست حالا چه رشته‌ای باشه. ممکن من میشناسم توی رشته حقوق، میشناسم توی رشته روانشناسی، میشناسم. یعنی اهدافی رو دارن که در راستای همه و وقتی که به اتحاد میرسن باعث میشه که این رسالتشون رو بهتر انجام بدن. یه شعله توی مبحث روانشناسی تغییر ایجاد میکنه، یه شعله توی مسیر عدالت اجتماعی تغییر ایجاد میکنه، یه شعله اصلا رسالتش اینه که بیا توی مجازی صحبت کنه و شعله های دیگر رو بیدار کنه. اصلا یکی از اهدافی که شعله های دوقلو توی مرحله جدایی البته دارن اینه که شروع کنن هم قبیله های خودشون رو پیدا کنن و به اونها آگاهی بدن. به نظر شما اگر خانم تارخ یا من نوعی وارد مرحله جدایی نمی شدیم و این کشش ها را احساس نمی کردیم و به جستجوگری نمی رفتیم، الان اینجا بودیم که مثلا بقیه دوستان رو دیتای بهشون بدیم یا در مسیر آگاه ترشون کنیم؟ قطعا خیر. این جدایی خیلی مهمه. این جدایی رو یک محبت بدونید. وقتی که شروع میشه گریه میکنی، زاری میکنی، من شعله‌مو میخوام، من بیساره، من فلانه، انرژی بهش میدی، خوابش رو میبینی، میری تاروت میخونی، میری فال میگیری، انرژی خانی میکنی که فقط راجع به اون یک دیتایی به دست بیاری. ولی از این مرحله جدایی استفاده کنید. این مرحله جدایی دقیقاً نقش یک کاتالیزگر هسته‌ای برای شما داره، ولی از نوع الهی.
شما رو به بالاترین پتانسیل فردی خودتون میرسونه، چه معنوی، چه مادی، روانی، احساسی، عاطفی، مادی، در تمامی سطوح میتونه رشد رو برای شما به همراه داشته باشه. بفرمایید. مرسی جناب رضایی، دقیقا همینطوره. و خب این حالا قطعاً به خصوص کسایی که شاید تازه توی مسیر جدایی افتاده باشن، روزهای پر درد و سختی رو میکشن، اما یه چیزی این وسط هست، کسی که با این مسیر آشنا میشه عاشق لحظه به لحظه این مسیر میشه. یعنی به نظر من اصلا اون اتحاد و وصال با شعله دوقلوش، زمانی که داری رشد میکنی دیگه از اون برات میره کنار، اون میره ته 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 خط. چی برات مهمه؟ خدای من دنیا رو دارم یه شکل دیگه میبینم، تو رو دارم یه شکل دیگه میبینم، انسانها رو دارم با یک نگاه دیگه میبینم، حیوانات رو دارم با یک نگاه دیگه ببین، زیر و روت میکنه. اینکه من میگم مثلا ماها نباید فکر کنیم خب حالا 1 سال 2 سال گذشت چند بار مدیتیشن انجام دادیم، یه سری پاکسازی، خب دیگه من آمادم الان برای اتحاد. نه، زیر و رو میشی، دگرگون میشی، میخوری زمین، یک آدم دیگه میشی، یه شکل دیگه میشی، اصلا یه جور دیگه میشی که حتی اون شعله‌ای که از تو جدا شده زمانی که به تو برگرده میاد بهت میگه تو اونی، اصلا تو یکی دیگه هستی، چقدر عوض شدی. و همینه. و اون موقع تو با قدرتی، عزت نفست، اعتماد به نفست، عشق بی قید و شرطت به خودت، سرت رو بالا میگیری، تو دیگه اصلا هدف تو داری میبینی، تو مسیر تو داری میبینی، تو دیگه چیزی نمیبینی، شعله تو میاد کنار تو قرار میگیره، میخواد با تو مسیر رو طی کنه و تو بدون سر سوزن وابستگی و دلبستگی با شعلت این مسیر رو میخوای طی کنی. یه اتفاق خیلی خیلی قشنگی که به نظر من میفته برای شعله ها اینه که درگیر هم نمیمونن. یعنی وقتی که رشد میکنن دیگه دنبال این نیستن که حتما باید این اتحاد به وجود بیاد، رها میشی. یه سری چیزای این انرژی های ماهیانه هستش که حالا در موردش صحبت میکنیم، هر ماه انرژی ها چه تأثیری داره روی شعله ها میذاره، روی مسیر شعله ها میذاره. باورتون نمیشه، من از تابستون بود که اعلام کردم به دوستان عزیز که عزیزای دلم خود به خود داره انگار مسیر خیلی تغییر میکنه و حتی کارماسوزی های مذکرهای الهی رو اعلام کردم داره شروع میشه، خارج شدن کارمیک ها از مسیر مذکرهای الهی رو اعلام کردم داره شروع میشه، دست کارمیک ها برای مذکرهای الهی رو میشه، خیانت‌های کارمیک ها برای مذکرهای الهی رو میشه و خیلی چیزهای دیگه. و یه اتفاقی که نه یک بار نه دو بار چندین بار گفتم، به رهایی میرسی، به رهایی 100%. من رویایی که الان اینجا نشستم الان فقط یک چیز میخوام، فقط رسیدن به اون معشوق حقیقی، پیدا کردن اصل، فقط همین دیگه برام مهمه. و هر روز که از خواب بیدار میشم یه کار میکنم، دست میذارم رو قلبم میگم ای که مرا خوانده ای راه نشانم بده. همین. یعنی باید به اینجا برسیم که نه وابستگی نه دلبستگی، اصلا شاید من مثلا اینجور میگم بیایم اینجوری فکر کنی که اصلا قرار دیگه ما مسیرمون رو جدا طی کنیم، شعله اومد تو رو بیدار کرد، خب بیدار شدی، خیالم راحت شد، تو دیگه میدونم میری جلو، مسیر تو دیگه طی میکنی. الان دیگه من میخوام مسیرمو طی کنم، نمیشینم منتظر این که حالا یه روز قرار اتحاد پیش بیاد پیش نیاد و من شادی هام رو، خنده هام رو، رشدم رو، به دیگران کمک کردنم رو، انجام رسالتم رو، عشق ورزیدنم رو به زمین، به طبیعت، به حیوانات و هر چیز دیگه ای که ارتعاشش مثبته، اینا رو بخوام بذارم، خب همه اینا رو میخوام نگه دارم، شعلم که برگشت با هم انجام بدیم. نه، اگر بخوام اینجور فکر کنم که اصلا این اتفاق نمیفته، اصلا نمیفته. ما باید یاد بگیریم که همه اینا رو خودمون دیگه انجام بدیم. بعضیا میگن سخته، سخت نیست، عشقه.
این مسیر نوره، نور جلوی راه من و شما هست و اون تاریکی رو داره میگیره. درست. در رابطه با تروماها گفتید، در رابطه با تاریکی های درون گفتید، یه شفای نکته کودک درون. خانم طارق، جانم. دقیقاً تمامی احساساتی که خانم طارق گفت، رهایی، تعادل و بی‌نیاز شدن، بی‌نیازی، وقتی که شما به این مرحله میرسی اتحاد صورت میگیره. یعنی اتحاد صورت میگیره، یعنی فکر نکنید که اتحاد صورت نمیگیره. یعنی اگر شما به این مرحله رسیدی، یک آزمایشی داریم قبل از اتحاد، شما به اینجا رسیدی، بعد تاریکی میاد وسط. تاریکی میاد وسط میگه خب تو به اینجا رسیدی، به معشوق واقعی رسیدی، به رهایی رسیدی، به بی‌نیازی رسیدی، میگه شغلت واسه چیته، ولش کن. نه اینطور نیست. شما باید اتحاد رو صورت بدید، یعنی در مرحله آخر باخت ندید. یه مبحثی هست میگه هر روحی انقدر بالا میره رشد میکنه میرسه به خدا، به مرتبه خدا. بعد میگه که خدا ازش میپرسه، میگه تو خدایی یا من؟ بعد این روح آگاهی رو داشته باشه که بگه قطعا تو خدایی. ولی متکبر میگه منم ویژگی ها تو رو دارم، نه من خدام. میگه خب پس تو خدایی، برو از اول بیا، برو از نباتات و سنگ و گیاه و این داستان رو شروع کن. یعنی ما تنزل رتبه هم داریم. پس حواستون باشه که دقیقاً زمانی که این احساسات ایجاد میشه و شما به بالاترین سطح آگاهی میرسی، اون تایمی که بی‌نیازی کامل شکل میگیره، اون تایمیه که اتحاد صورت میگیره. ولی اتحادی هستش که مملو از عشق بی قید و شرط و پذیرشه. یعنی شما در بی قید و شرط اون شعلت رو دوست داری، کمکش میکنی رشد کنه، دیگه دست و پاشو نمیبندی. مثلا من مذکر، جنسیت مذکر، وقتی شعله مؤنثم میاد دیگه دست و پاشو نمیبندم، فلان به آسیبایی که اجتماع به منتقل کرده رو دیگه من ندارم. آسیبایی که فرهنگ، متاسفانه ما در پر پر چالش ترین نقطه زمین به دنیا اومدیم. یعنی اصلا روحایی که در ایران تجسم پیدا میکنن یا روحای تازه متولد شدن، یعنی هیچ تجربه‌ای ندارن، یا روحایی هستن که خیلی دیگه مثلا ته تناسخن، چندین بار تناسخ پیدا کردن، شاید چند صد بار، و پر از آگاهی هن. برای همینه که شما در این بحره دارین کودکانی رو میبینید که این کودکان از دوران کودکی حرفایی میزنن قلمبه سلمبه، اصلا نمیفهمی این بچه اینا رو از کجا یاد گرفته. این بچه چرا این حرفا رو میزنه؟ این چیزی نخونده، کتابی نخونده، راهنمایی نداشته، استادی نداشته، ولی درونیه، ارتعاشش باله، روح معنوی داره. به سن جسمتون نگاه نکنید، سعی کنید سن روحتون رو بفهمید، عیار و خلوص روحتون رو بفهمید. و وقتی که عیار و خلوص روحتون رو میفهمین و میتونید درک کنید که بله من یک روح زمینی ام یا یک روح غیر زمینی ام. دقیقاً شعله‌های دوقلو بخش اعظمی ازشون روح‌هایی هستن که بذر ستاره‌ای هستن، یعنی از کهکشان‌های دیگه که ما بهشون میگیم، اگه درست تلفظ کنم بهشون میگیم اولوگیوم، اگه درست تلفظ کنم. اینا روح‌های و موجودات پیشرفته معنوی هستن، مثل پلدیان ها، مثل اوریون، یه بشر رو بالا ببرن، باعث رشد بشر بشن. بعضیشون هم دیگه روح زمینی هن و دارن تو این سطح زمین تجربه خودشون رو کسب میکنن و میشه گفت که شعله های دوقلو نقش پررنگی رو روی شیفت زمین دارن. یعنی خودتون رو دست کم نگیرین، انرژی که شما دارین، ارتعاشی که شما دارین تعیین کننده است و باعث این میشه که زمین به سمت شیفت بره، به سمت بعد پنجم بره و از لحظه به لحظه زندگیتون غافل نشید. نگین امروز شنبه است، یه شنبه است، پنج شنبه است، جمعه است، تعطیله، مهم نیست. شما باید به آگاهی برسین که هر روزتون یک روز باشه. اگه میخواین رشد کنید،
اگه میخواین به بالاترین سطح معنوی برسید باید هر روزتون یک روز باشه. هر روز شنبه است، هر روز یک شنبه است، هر روزتون یه روز باشه تا بتونید آگاهانه در مسیر زندگیتون قدم بردارید. خب خانم طارق یه جنبندی داشته باشین. فکر کنم دیگه وقتی دیگه لایف تموم بشه اگه نگاه تایم لایف کنید. آره تقریبا 1 ساعت شده. فقط من یک چیزی رو هم آخرش اضافه میکنم و صدای من هست. بله بله. من یک چیزی رو که اضافه میکنم آخرش عزیزای دلم، توی مسیر جفتای روحی شعله‌های دوقلو یک چیز دیگر هم که داریم آزمون و خطاست. یعنی به نظرم زمانی که شما رشد داری میکنی ممکن اصلا به شکل‌های مختلف شرایط رو کائنات و جهان هستی برای شما تغییر بدن و رقم بزنند که شما بخواید یه تست بشید، یک آزمون و خطا داشته باشید. پس فقط یک چیز بهتون میگم عزیزان دلی که در مسیر جفت‌های روحی هستن، عزیزای دلی که در مسیر شعله‌های دوقلو هستید، هر موقعیت و هر شرایطی که براتون پیش میاد زمانی که تسلیم هستید، من بارها گفتم حتی اگر موقعیت و شرایط و رابطه بخواد براتون پیش بیاد، چون تسلیم هستی اگر نباید این اتفاق بیفته کائنات و جهان هستی جلوشو میگیره. اما اگر باید پیش بیاد و اون شخص معلمی برای شما باشه یا شما معلمی برای اوشون باشی یا رسالتی نسبت به شخص داشته باشی، باز هم کائنات و جهان هستی شرایط رو یه جوری فراهم میکنه که این اتفاق بیفته. پس فقط یک چیز رو من به شما میگم عزیزای دلم، توی این مسیر چیزی که باید مد نظرتون داشته باشید، توجه داشته باشید به مسیر و با قلب باز رفتار کنید. و یک چیزی رو هم در انتها میگم، لطفاً ببخشید خودتون رو، شعلتون رو، دلگیر نباشید، ناراحت نباشید اینکه مثلا اینجوری نباید رفتار کنیم که من چجوری میخوام ببخشمش، من چجوری میخوام بعد بپذیرمش، یا زمانی که برگشت به رابطه من چجوری میخوام اجازه بهش بدم حالا که رفته بود با یکی دیگه وارد رابطه شده بعد بیاد با من وارد رابطه شه و خیلی چیزهای دیگه. ببینید اگر این اتفاقات نمیافتاد شما رشد نمیکردید. از این بعد بهش نگاه کنیم، کاری نداشته باشیم کسی اگر خطایی کرده کائنات و جهان هستی کارما رو پس میگیره و ما گفتیم پارسال هم گذشت کارما سوزی داشتیم، خودمون داشتیم، مذکرهای الهی داشتن و حتی امسال هم مذکرهای الهی کارما سوزی دارن. اما جنبندی کلی که حالا من خودم میکنم و بعد دیگه شما انشالله بهش اضافه کنید چون دیگه خیلی هم تایم گذشت، اگر لازم بود عزیزان دل دیدم سوالی چیزی داشتن حالا به هر حال پاسخ میدیم، به شکل‌های مختلفشون پاسخ میدیم. اونم اینه که توی مسیر لطفاً اگر تو مسیر هستید شک، گاهی وقتا سردرگمی، همه اینا طبیعیه. یه وقتایی سردرگم شید ندونید قراره چه اتفاقی بیفته، همه اینا کاملا طبیعیه. از طرفی اعتماد کنید به خودتون، به شعلتون، دخالت نکنیم در مسیر شعله، کاری نداشته باشیم الان شعله با کی هست با کی نیست داره چه کار میکنه، هیچ گونه دخالتی نداشته باشیم. ما حواسمون به هدفمون و به مسیرمون باشه. زمانی که تمرکزمون به هدفمون باشه، به مسیرمون باشه، با قلبی باز، با عشق و با همون چیزهایی که گفتم و بارها میگیم که شرایطش هست، اینجوری رفتیم جلو، مطمئن باشید خود کائنات و جهان هستی به زیباترین شکل همه شرایط رو برای ما تغییر میده. آقای رضایی شما هم لطفاً اگر حالا صحبتی رو میخواد اضافه کنید اضافه کنید. یه 5 دقیقه کامنت رو باز میذاریم بعدم دیگه با دوستان عزیز خداحافظی میکنیم. بعد خانم طارخون گزینه حالا تایمش رو بزنیم چقدر وقت داریم برای صحبت. نگاه کنید الان ساعت هم 11:30 تقریبا 1 ساعت نه گذشته. روی لایو گزینه ساعت رو بزنیم ببینیم چقدر تایم گذشته چون معمولا بعد 1 ساعت لایو قطع میشه. هنوز که قطع نشد. چند دقیقه است؟ نه تایمش رو میزنه. تایمر رو کجا باید بزنم دقیقاً؟ خودم خیلی در روی ارتباط با این گزینه تایمر لایو اطلاع بزنین. ندارم. روی گزینه لایو بزنین اون خب زدم. قرمز بالای ساعت 1 ساعت و 2 دقیقه. رو نمیدونم چرا قطع نشده ولی با صحبت میکنیم. خانم طارق جنبندی کاملی کردن. اونهایی که بعد یه چیزا رو یاد میگرفتن قطعا یاد گرفتن و اگه سوال دیگه ای بود ابهامی بود در مسیر کمک خواستین
یوتیوب خانم تارخ هستش، کامل و جامع تخصصی راجع به مسیر شعله دوقلو صحبت میکنه. باز هم اگر تخصصی مرسی. تر خواستین میتونید هم به دایرکت من هم به دایرکت خانم تارخ پیام بدین. ما همیشه سعی کردیم که پاسخگو باشیم. خانم تارخ هم قطعا همینطوره. من خودم همینطوری با خانم تارخ آشنا شدم، دایرکت دادم و پاسخ دادن و لطف داشتن خدمت ما. و خواهش می‌کنم. شما همین کارو کنید، در تعامل باشید، سوال دارین، ابهام دارید بپرسید، جستجوگر باشید و سعی کنید که در مسیر بیشتر یاد بگیرین. حالا اگه میخواین کامنت ها رو باز کنید که ببینم نظر دوستان چیه، خداحافظی باهاشون کنیم. کامنت هم که باز شد، من یک چیز هم حالا اضافه کنم. اول که مرسی جناب رضایی عزیز، مرسی از وقتی که میذارید و مرسی از دعوتتون و آرزو میکنم که واقعا در کنار هم بتونیم همه به هم کمک کنیم برای رشد و آگاهی. هدف همینه، وارد زمین جدید شدیم، هدف هممون صلح و عشق و آگاهیه و یک زمین زیبا که بسازیم در کنار هم با عشق هممون باشیم. و فقط من دلم میخواست یه چیزی رو آخر این ویدیو اضافه کنم و اونم اینه که تو هر موقعیت هستیم، چه مسیر شعله دوقلو باشه، چه عشق به همدم روحی باشه، هر موقعیت و شرایطی که داریم، همه چیز برمیگرده به فکر ما، به ذهن ما، به باور ما و همه اینا تأثیر گذاره. مراقب افکارمون باشیم، مراقب ارتعاشهای وجودمون باشیم. به هر چیزی که فکر کنیم همون برامون توی زندگیمون اتفاق میفته و کنترل کنیم. و یک چیزی رو که اضافه میکنم اینه که هیچ وقت هیچ انسانی نمیتونه ادعا کنه که آگاه 100%. همه ما داریم یاد میگیریم، تا لحظه آخر در حال یادگیری هستیم و امیدوارم که خیلی خوب بتونیم این مسیر رو طی کنیم و قشنگ یاد بگیریم، درس‌های قشنگی رو بگیریم. از نظر سیو کردن ویدیو، چشم حتما ویدیو رو سیو میکنم و ویدیو رو داخل یوتیوب چنلم حتما به اشتراک میذارم، مثل ویدیوهای قبل که به اشتراک گذاشتم. جناب رضایی شما هم اگر صحبتی دارید بفرمایید که دیگه. نه، من خیلی خوشحالم که در خدمت دوستان هستیم، همراه ما هستن و از حالا دیتایی که اشتراک میذاریم استفاده میکنن و همین حضور این دوستان هستش که برای ما واقعا ارزشمنده و همچنین حضور شما توی این لایو و صحبتایی که داشتیم و واقعا تلاشی که توی مسیر میکنید، محتوایی که ارائه میدین، واقعا تولید محتوا سخته. اینو کسایی که تولید محتوا میکنن میدونن و شمایی که من واقعا خانم تارخ شاید هفته 10 تا پست توی یوتیوب میذاره راجع به شعله دوقلو و این واقعا کار خیلی سختیه و وقتی که با عشق انجام میشه قطعا میتونه زیباتر باشه. شکر حضور شما و شکر حضور تمامی دوستان. من از حضورتون لذت بردم. مرسی مرسی جناب رضایی. من در آخر عزیزای دلم سوالاتون رو دیدم. خب پیشنهادم اینه که جناب رضایی زیر آخرین ویدئویی که مربوط به جفتای رویی هست سوالاشون رو دوستان همونجا بنویسن، حالا چه توی صفحه شما، حالا دایرکت مثلا میگم بعضی وقتا واقعا خیلی دایرکت ها زیاده من نمیبینم، سوالو زیر پست، زیر آخرین پست فرقی نداره، سوالاتون رو بنویسید، چه حالا پست مربوط به جناب رضایی باشه چه پست مربوط به خودم باشه بنویسید. من و جناب رضایی به شما قول میدیم، حالا اگر لایو هم نشد اما حتما من چون ویدیو مدام آماده میکنم تو یوتیوب چنل به اشتراک میذارم، حتما ویدیو آماده میکنیم و یوتیوب چنل به اشتراک میذاریم و سوال شما رو تک تک پاسخ میدیم که هیچ گونه ابهامی براتون نمونه. و در انتها یک چیزم اضافه میکنم عزیزای دلم، مسیرها متفاوته، قرار نیست مسیرها شبیه هم باشه، اینو خیلی مد نظر داشته باشید. مسیر هر کسی با یکی دیگه فرق داره، مسیر متفاوت. سوالاتتون رو زیر آخرین پست ها بنویسید و حتما در اسرع وقت چه از طریق ویدیو یا از طریق دایرکت بهتون پاسخ میدیم. خب بفرمایید جناب رضایی. بزرگوارین، من یه خداحافظی کنم و ممنونم که امشب حضور پیدا کردین و انرژی گذاشتین. امیدوارم که زنده باشید. همگی دوستان مرسی شب از خوبی داشته شما. باشن و همچنین شما.
شبتون بخیر. مرسی عزیزای دلم، خیلی دوستتون داریم، خیلی زیاد، و نور و عشق به قلبتون، با همه وجود براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. مراقب خودتون باشید، مراقب احساس قشنگتون باشید، مراقب عشق بی قید و شرطی که باید به خودتون بورزید هم باشید. شما لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی هستید. به خدای بزرگ میسپارمتون. دوستتون دارم. خدا نگهدار.